میگویند به حرفها اعتماد نکن، چون هیچ کس مثل حرفهایش نیست. ترانه بخشیده می شود از نام ناز به دوست پسرش. واقعا قبول خیانت در یک مناسبت بعد آن همه باوری و دوست داشتن ها خیلی سخت است. و امروز این دختر زیبایی که قلبش پر از علم درد خیانت بود برایم قصه کرد از عشق 4 ساله خود، از باوری و درد و رنج های کشیده، از ملامت های شنیده و آرزوهای از دست داده. من در مکتب تحصیل می کردم که ناگه با همصنف خود صحبت کرده یکدیگر را دوست داشتیم. آن زمانها بهترین لحظه های زندگیم بودند، خاطرمان و فراموش نشونده، زیبا و بی‌غم. گمان می کردم که من خوشبخت‌ترین انسانم. من به او و عشقی که او داشت خیلی باوری داشتم. هیچگاه به گوشه خیالم نمی آمد که می شود آن روزی که خیانتم کند. راست است که مناسبت ها چه قدری که ادامه یابند همان قدر بی قدر می شوند. خلاص خانوادم همه فهمید و همه می دانست. از برای او شده ما رو از مکتب گرفتن. خیلی آرزوی خواندن داشتم، ولی آرزوهایم را در خودم کشتن. میدونم این همه با خطای خودم بود. من در خانه و او باشد در مکتب میخوان. وقتی که من مکتب رو پرتافتم و از او دور شدم، رفتار و گفتارش با من تماما دیگر شدن گرفت. ولی بازم باور داشتم که او هیچگاه دروغم نمیگوید، خیانتم نمی کند. همیشه به من حقیقت رو میگوید و در کنارم ایستاد می شود. به او و به عشق دروغش باور داشتم. من از برای او شده از باوری خانوادم تماما برآمدم. خیلی حرف و معلومات ها شنیدم. صد افسوس که او پنهانی از من یک چند مدت پیش خیانتم کرده است. من این را بعداً فهمیدم و بعد فهمیدن تماما باوری و محبتم به خاک یکسان شد. این را خودم هم وقتهای آخر احساس می کردم. سرد رفتاریش را، معامله بدش را. هر روز جنجال بود. با من می گفت اگر مرا نخواهی بگو، اما نمی دانستم که این سوال به خودش ربط دارد. امروز می خواهم این رفتارش را فراموش کنم، ولی نمی شود. یک خیانت یک مناسبت را خیلی سرد می کرده است. خیلی. ما هنوزم حرف می زنیم، ولی مثل قبل نیستیم. دیگر نمی خواهم مهربانیش کنم، آغوشش گیرم، فکرش رو کنم. دیگر نمی خواهم. ولی با وجود این هنوزم مثل قبل دوستش می دارم. من او رو بیشتر از خودم دوست داشتم. من
من او را با تمام وجودم دوست داشتم. من این همه مدت در دلخواه پستی و بلندی به او تکیه کردم و او را کل آرزوهای خود حسابیدم. او برای من همه چی بود. او برایم یک دنیا بود و هنوزم دوستش می‌دارم. هنوزم نفسم تنگ می شود وقتی نباشد. من هیچگاه نمی‌خواستم او را با نفری تقسیم کنم. من هیچگاه نمی‌خواستم او را در کنار آغوش یکی ببینم. چون این عشق قلبم به این اجازه نمی‌داد. خیلی و خیلی دوستش می‌دارم. اما فراموش کردن یک خیانت وقت می‌خواهد. ولی خدا می‌داند که تا چه اندازه فراموش می‌شود. من حیرانم در حالی که من به خاطر او همه کارو کردم. با او چی نمی‌رسید که خیانت کرد؟ چی نمی‌رسید؟ هر باری که این کارش به خاطرم می‌رسد قلبم پاره پاره می‌شود. وجودم می‌لرزد. اشکایم به اختیار جاری می‌شود. من به این کار بعد 4 سال باوریم سزاوار نبودم آخر. من هر روز یک بار می‌شکنم. ولی به کسی گفتن نمی‌توانم. حتی به خودش. کاش به قدر این محبتم می‌رسید. ای کاش. همیشه می‌خواستم آنگونه من دوستش می‌دارم او هم دوستم دارد. می‌ترسیدم از خیانتی که آمد به سرم. من تمام عمر با این گمان قلب و احساس سرد و وجودی پر از دردم زندگی خواهم کرد. امروز 4 سال شد که ما هم دیگر را میشناسیم. صد افسوس این 4 سال باوری هایم. 4 سال بودنم. 4 سال با هم سپری کردنم. این 4 سال در صحیفه زندگیم همچون یک داغ و خاطره تلخ باقی میماند. و افسوس که ما با هم همگی این 4 سال ماندیم. نه تمام عمر. این 4 سال شناساییمان مبارکمان باشد. و باور دارم که تو باز هم تکرار میکنی این اشتباهات را. و باور دارم که تو باز هم تکرار میکنی این اشتباهات را. و میخواهم این همه آخرین حرف های دلم برایت باشد. بدان و فراموش نکن که من سزاوار این رفتارت نبودم. من سزاوار نبودم. پس برای خودم صبر میخواهم. و فراموش نکن که خیلی دوستت می‌دارم.